خوش آمدید دوستان عزیز. در ویدیو براتون نشان میدم که چه رقم یک لاگین و رجیستریشن پیج یو آی میسازیم با لوکال والیدیشن. خب بیاین ببینیم که اپلیکیشن ما چه رقم معلوم میشه و بعدا ما براتون نشان میدم که چه رقم میتونیم ایرا در فلاتر اپلیکیشن بسازیم. خب اینجا داریم یک لاگین پیج و رجیستریشن پیج. زمانی که ما اینجا لاگین بتن میزنیم این بر ما والیدیشن نشان میده که انتر والید ایمیل و انتر پسورد و اینجا ما میتیم یک ایمیل و پسورد. دوباره لاگین میزنیم و این نشان میده که انتر valid ایمیل، به خاطر که ما والیدیشن در ای ایمیل اپلای کردیم و حتی اگر ما نشته میکنیم ات جیمیل باز هم ای valid ایمیل نیست تا که مکمل فرمت ایمیل برش میتیم ای valid میشه. دیگه داریم پسورد که حداقل 6 کاراکتر باید باشه. اینجا ما 4 کاراکتر نشته کردیم و اگر این مکمل نشته میکنیم نشته میشه لاگین سکسسفول. و همچنین اینجا داریم ساین اپ بتن. زمانی که ما را کلیک میکنیم در رجیستریشن پیج میریم و در اینجا از یوزر فول نیم ایمیل و پسورد میخواد. این همچنان والیدیشن داره و اگر ما اینجا valid یوزر نیم نشته میکنیم والیدیشن ایرور پاک میشه و ایمیل همچنان و پسورد. خب در این ویدیو میبینیم که چه رقم میتونیم یوزر اینترفیس از این را بسازیم و در ویدیو بعدی براتون نشان میدم که امی یوزر اینترفیس با فایربیس دیتابیس چطور کانکت کنیم و دیتای یوزر را از طریق سرور والیدیشن و وریفای کنیم. اگر در سرور می باشه او را وریفای کرده و لاگینش میکنیم و دیتای یوزر را در فایربیس استور میکنیم. اگر نمی باشه یوزر جدید رجیستر کرده و دیتایش در فایربیس دیتابیس استور میکنیم. خب من ریکمند میکنم که این ویدیو را تا آخر ببینین و در ویدیوی بعدی براتون مشکل پیش نمیاد. اگر در این ویدیو کنم مشکل می داشته باشین فقط کامنت کنین، من در کامنت دان ریپلای میدم. و این ویدیو در ادامه ویدیوهای قبلی که بخشی از فلاتر توتوریال داری سریز از که در کدینگ داری است، لینک از اون را من در پایین میمونم. اگر در بعضی قسمت های این ویدیو مشکل می باشه براتون میتونین ویدیوهای قبلی را ببینین. اگر شما در این کانال نو هستین سابسکرایب، لایک و شیر یادتان نره. خب حالا بیاین که ببینیم چه رقم میتونین ایرا در فلاتر اپلیکیشن خود بسازیم. خب در ویدیو قبلی ما فایربیس با این پروژکت خود کانفیگر کردیم و بیاین که در این ویدیو ببینیم چه رقم یک یو آی با لاگین پیج و رجیستریشن پیج میسازیم و بعدش همین دو پیج ما را با فایربیس کانکت میکنیم تا یوزر بتونه رجیستر و لاگین بکنه و دیتاش در فایربیس استور شوه. خب حالا بیاین که یو آی با لاگین و رجیستر بسازیم. اول میریم با لیو فولدر و یک فایل جدید با لاگین اندرسکور پیج دات دارت میسازیم و یک فایل دیگه با رجیستر. داخل لاگین یو آی خود دیزاین میکنیم. اینجا یک stateful widget میسازم STFL کنترل سپیس و نام از این میمانیم لاگین پیج. خب داخل از این کلاس ما دو تا کنترلر میسازیم، یکی با ایمیل و دیگه با پسورد. بعدش در داخل بیلد میریم یک اسکافولد میسازیم و در اینجا اپ بار نمیسازیم، داخلش فقط بادی میتیم. خب ما میتونیم به جای سینگل چایلد اسکرول ویو لیست ویو استفاده کنیم و یا هم کالم. سینگل چایلد اسکرول ویو اسمی که از نامش پیداست ما را اجازه میده که اسکرول کنیم چیز ویجتی که داخل ازی باشه. در چایلد ازی میسازیم یک فرم و داخل فرم میتیم کالم children و دیجا دو دانه تکست فیلد میسازیم با ایمیل و پسورد. خب قسمی که میبینین یک تکست فیلد داریم با ایمیل و دیجا کنترلرش پاس کردیم ایمیل کنترلر، دکوریشنش دادیم لیبل تکست ایمیل و تایپ کیبوردش مشخص کردیم ایمیل ادرس و والیدیتور ولیوش میگیریم چک میکنیم اگر خالی نبود پلیز انتر یور ایمیل و ایرا همچنان والیدیت میکنیم که ایمیل والید است یا نه. بعدش همچنان در پسورد داریم پسورد کنترلر، دکوریشنش هینت تکست پسورد، اوتلاین باکس و علامه لاک دادیم و اینجا obscure text true است که تکست ما را به شکل ستاره میکنه که معلوم نشه و والیدیتورش همچنان اگر خالی می باشه نشته میکنیم انتر پسورد و لنتش اگر کم می باشه نشته میکنیم at least 6 character is required و ایشود از دو دانه تکست فیلد ما. به خاطر که کم دیزاین از را مقبول تر بسازیم پیش از این ما یک تکست همچنان مندازم و نشته میکنیم welcome back با یوزر. خب ایشود از تکست ما welcome back و یک آیکن لاک را همچنان مندازیم که دیزاینش مقبول شوه و حالا بعد از این تکست فیلد پسورد ما لاگین بتن جور میکنم. خب در این قسمت لاگین بتن جور کردیم، چایلدش لاگین و استایل دادیم برش. آن پرس از این ما باید اول والیدیت کنیم که ایمیل و پسورد درست است. خب چون که اینجا ما فرم استفاده کردیم و این فرم یک فیچر دیگه داره به نام والیدیت که زمانی که ما بتن پرس میکنیم والیدیت شکال میکنیم و او فورس میکنه که امی متدی که والیدیتور است در تکست فیلد ما استفاده کردیم ایرا فورس میکنه و چک میکنه بالای یوزر. اگه ای پاس میشه والیدیشنش ما میتونیم رسید کنیم و پیش بریم با دیگه پیج ما و دیگه تاسک ما. اگه ای پاس نمیشه ایرا با یوزر ایرور مسیج نشان میده. خب به او خاطر باید یک گلوبال کی در این قسمت بسازیم. خب اینجا ساختم ما یک گلوبال کی و فرم
فرم استیت، این استیت فرم ما را یعنی حالت فعلی فرم ما را بر ما میگیره و هر زمانی که ما بخوایم او را توسط از این کی اکسس میتونیم. خب این را با این فرم اتچ میکنیم، کی میتیم. حالا هر زمانی که ما بخوایم استاتوس از این فرم و هر فیلدی که داخل از این فرم است استاتوسش اگر بگیریم توسط از این کی گرفته میتونیم. خب حالا ما استفاده کرده و زمانی که لاگین بتن کلیک میکنیم این ولیدیتور را فورس میکنیم. خب در این قسمت ما دادیم فرم کی current state dot validate، این را ولیدیت میکنه. اگه این ولیدیتش true می باشه یعنی که اینجا هم ارور نداریم و در ایمیل همچنان ارور نیست، این برای ما پرینت میکنه لاگین سکسسفول که بعدا ما فیچر را برش اد میکنیم که این را واقعا برای از فایربیس دیتا را چک کنه و ولیدیت از فایربیس کنه. این لوکال ولیدیشن است و ولیدیشنی که ما میکنیم از فایربیس او را بعدا براتون تطبیق میکنیم. فعلا فقط لوکال ولیدیشن میکنیم که امیدو کاندیشن دیجا و دیجا چک میکنه، اگر درست بود بر ما فقط پرینت میکنه سکسسفول، در غیر صورت چیزی نمیشه. و بعد از این بتن یک تکست دیگه مندازیم. اگه یوزر اکانت نمی داشته باشه باید او در رجیستر پیج بره. خب اینجا جور کردیم یک رو و یک تکست انداختیم don't have an account. دیگه جستچر دیتکتور که از هر ویجت را که داخل از این پرتیم او را کلیکبل بسازیم. خدای قسمت ما یک تکست ویجت ساختیم ساین اپ و همین تکست ما فقط نمیخوایم که مکمل تکست کلیکبل باشه، فقط ساین اپ تکست کلیکبل باشه. هر دوی از یاد یک رو میایه و جستچر دیتکتور او را کلیکبل میکنه و زمانی که ما او را کلیک میکنیم میره در نویگیشن دات پوش و رجیستر پیج که ما را در قسمت میسازیم. حالا این اگه سیو میکنم و رجیستر پیج میریم استیت فول میسازیم و این سیو میکنیم میریم در اینجا import register page. میریم در رجیستر پیج ما دیزاینش جور میکنیم. در این قسمت همچنان ما داریم سیم تکست فیلد با ایمیل، پسورد و یک تکست فیلد اضافه به نام. خب ما کنترلر به هر سهشان جور کردم و فرم کی را همچنان جور کردیم. در پایین همچنان مثل لاگین ایجا جور میکنیم یک اسکافولد و بادیش میتیم سینگل چایلد سکرول ویو. خب داخل کالم ما یک آیکون مندازیم به خاطر ساین اپ. این چیزا فقط به خاطر یو آی دیزاین است. بعدش تکست مندازیم به خاطر ساین اپ، کریت اکاونت و بعدش تکست فیلد خود جور میکنیم با نیم، ایمیل و پسورد. این شد تکست فیلد ما به خاطر نیم کنترلر را پاس کردیم، فول نیم و اینجا فقط چک کردیم که فول نیم خالی نباشه، غیر از او valid است. به می شکل جور کردیم به خاطر ایمیل، دیکوریشنش ایمیل، تایپش ایمیل ادرس و ولیدیتور چک میکنیم ایمیل درست است یا خیر و پسورد همچنان چیزی که به لاگین دادیم هیچ هم پسورد و در پایین یک بتن جور میکنیم به خاطر رجیستر. خب بتن داریم و اینجا همچنان لوکالی ولیدیت میکنیم. اگر valid می باشه فقط سنک بار نشان میدیم برای فعلا اکاونت کریتد. در غیر اون صورت این ولیدیتور کال میکنه و اگر ارور می داشته باشیم در زیر تکست فیلد ما نشان میده. این همچنان فیچرش بعداً تطبیق میکنیم که ایمیل و پسورد بگیره با فایربیس رجیستر کنه و دیتای ما را در دیتابیس استور کنه. بعد از این یک لاگین بتن میسازیم، قسمی که برای رجیستر ساختیم. اگر یوزر آلردی اکاونت می داشته باشه فقط میگیریم او را به لاگین پیج میبریم. خب این را اگر سیو کنیم و اپلیکیشن ما را رن کنیم، خب قسمی که میبینین اپلیکیشن ما رن شده، اما ما یاد ما رفت که این لاگین پیج در مین متد ما پاس کنیم. خب میریم اینجا تمام کد از مین پاک میکنیم و در اینجا یک متریال اپ میسازیم اول، بعدش هوم و اینجا نشته میکنیم لاگین پیج، سیوش میکنیم و اپلیکیشن ما را ریستارت میزنیم. خب اپلیکیشن ما رن شده در ایمیلیتور و قسمی که میبینین دیزاین ما بسیار ساده و مقبول است اینجا و یک کم مشکل از اینجا میبینیم که سپیس نیست بین تکست فیلد و اپلیکیشن ما و همچنان لاگین بتن. خب میریم در لاگین بتن ما در قسمت و یک کراس اکسس دات استرچ مندازیم که تمام وجهت هایی که داخل از این کالم است تمامش استرچ شوه و مکمل جای بگیره و همچنان یک پدینگ در اسکرول ویو ما مندازیم و در رجیستر همچنان میریم یک پدینگ اینجا مندازیم، پدینگ سیوش میکنیم. خب حالا میبینیم که تکست فیلد ما دو طرفش اسپیس است، همچنان بتن ما تا به آخر استرچ شده که یک کم مقبول تر معلوم میشه. حالا زمانی که ما این بتن کلیک میکنیم برای ما ارور میده please enter your email و please enter your password و آن کلیک از این بتن اول امی ولیدیشن کال میشه از طریق فرم کی current state dot validate. خب اینجا ما میتیم ایمیل،
1 2 3. اگر بتن کلیک میکنم قسمی که میبینین enter valid ایمیل میگه، به خاطر که ما امیر ریگولر اکسپرشن دیجا چک کردیم و انتر valid ایمیل ای valid ایمیل نیست برام، به خاطر نشته میکنیم @gmail.com میشه نمیتیم. اگر باز هم لاگین میزنیم میبینیم که ای valid ایمیل نیست. فرمت ایمیل قسمی است که باید @ و دات داشته باشه .com نشته میکنیم. حالا اگر لاگین میزنیم ایمیل ما valid میشه و پسورد ما valid نیست. به خاطر پسورد یکی داریم که خالی باید نباشه، دیگه داریم که اتلیست 6 کاراکتر باید باشه. خب اینو نشته میکنیم 1 2 3 4 5 و لاگین میگه که اتلیست باید 6 کاراکتر باشه و اگه 6 میزنیم 6 کاراکتر میشه و لاگین سکسسفول. بعدش اینجا ما بتن داریم به خاطر ساین اپ. اگر کلیک میکنیم ما را میبره در رجیستر پیج و در رجیستر پیج ما اینجا میبینیم که کانتنت ما مکمل در قسمت بالا رفته و اینا ما باید سنتر کنیم. خب میریم در رجیستر پیج ما و سینگل چایلد اسکرول ویو با یک سنتر ویجت رپش میکنیم، سیوش میکنیم و ای کانتنت مکمل میاد به سنتر و اینجا همچنان تکست رجیستر سفید میکنیم تا خوبش معلوم شوه. خب ای از رجیستریشن پیج زمانی که ما را بتن کلیک میکنیم enter your full name ایمیل و پسورد full name نشته میکنیم و اینجا همچنان ایمیل و پسورد رجیستر ایمیل ما valid نیست @gmail.com رجیستر سکسسفول. خب ای بود از این ویدیو ما. در این ویدیو دیدیم که چه رقم میتونیم یک یوزر اینترفیس زیبا با لاگین و رجیستر پیج ما بسازیم. در ویدیو بعدی براتون نشان میدم که چه رقم میتونیم امی لاگین و رجیستر پیج ما را با فایربیس کانکت کنیم و بتونیم دیتای یوزر را در فایربیس استور کنیم. خب تا فعلا اگر کدام مشکل می داشته باشین فقط کامنت کنین، ما در کامنت تون ریپلای میتونم و شاید در ویدیو کمی به سرعت پیش رفته باشیم و او به خاطر است که ما این کانسپت های تکست فیلد ویجت و تمام چیزها را در ویدیوهای قبلی دیدیم و اگر شما بازم مشکل می داشته باشین براتون ریکمند میکنم که ویدیوهای قبلی را ببینین. خب تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.